سلام دوستای عزیزم، حالتون چطوره؟ امیدواریم که هر جا که هستین خوب و عالی باشید. ما در جزیره زیبای قشم هستیم و تو این ویدیو میخوایم بهترین هتل جزیره قشم، هتل ایرمان که داریم پشت سر من میبینید رو میخوایم بهتون معرفی کنیم و چند شب اقامت داشته باشیم و مثل همیشه همه جای این هتل بی‌نظیر و زیبا رو بهتون نشون بدیم. پیشنهاد میکنم که تا آخر این ویدیو همراه ما باشید. و این هم ورودی و ساختمون هتل بوتیک ایرمان در جزیره قشم. همین که بخواین وارد هتل بشید این فضای بسیار زیبا و سنتی مانند رو میبینید و یه سری المان ها هم که اینجوری از جنوب کشور داره. اینجا هم میتونید بشینید و استفاده کنید. الان هم که هوای قشم بسیار مطبوعه. این هم لابی بسیار زیبای هتل ایرمان. منم دارم مثل شما اولین باره که این لابی و اصلا کلا وارد این هتل میشم. میخوام مثل ویدیوی قبلی که از هتل میگیرم همه جای این هتل رو بهتون نشون بدم که هر وقت خواستین بیان بدونید که در واقع چه جوری هست و با چه ویژگی ها و امکاناتی روبرو هستید. اینجا که الان اومدم دیدید سالن انتظاره. اگه خواستین چکین و چک اوت کنید اینجا باید بشینید. و این هم یه ماکت لنج جنوبی ایران که خیلی قشنگ به عنوان ماکت اینجا گذاشتن که خیلی حس و حال خوبی میده دیدن یه همچین چیزی تو این هتل. قبل اینکه برم کارهای تحویل اتاق رو انجام بدم اون قسمتم بهتون نشون بدم. ببینید اینجا قسمتیه که برای صرف صبحانه یا حالا در طول روز خواستین اینجا بشینید میتونید استفاده کنید و چای، قهوه و نسکافه اینجا بخورید. سه تا عکسی که اینجا میبینید برم جلو چقدر جالبه. این پوشش خانوم‌های جنوبی در ایرانه، یعنی پوشش سنتی بانوان جزیره قشم برای جنوب ایران هستش که خیلی جالب به عنوان نماد اینجا گذاشتن که حالا هر توریستی یا هر مسافری که میاد آشنا بشه با فرهنگ پوشش جنوبی ایران. خب من دیگه برم کلید اتاق رو تحویل بگیرم. قبلش اینجا رو هم بهتون نشون بدم. الان دیدم اینجا هم نمادی از جنوب ایران میتونید ببینید. لباس سنتیشون رو اینجا ببرم جلوتر بهتون نشون بدم. کاملا متوجه میشید که آقایون و خانم ها در جنوب ایران چجوری لباس میپوشن. من برم کلید اتاق رو تحویل بگیرم و بریم سمت اتاق ما. اینجا اومدیم طبقه پنجم. اتاق ما توی طبقه پنجم هستش و این هم راهروی هتل. یه راهروی جمع و جور و خیلی قشنگ. تا اینجا برم اینجا هم بهتون نشون بدم. اتاق ما این اتاقی که الان دارید میبینید. این هم اتاق دلوکس که ما رزرو کردیم برای چند شب تو این هتل. خب دیگه برسم و همه جا رو بهتون نشون بدم. از این قسمت شروع کنم. همین اول بهتون بگم که قیمت هر شب اقامت تو این اتاق دلوکس 5,600,000 تومنه که به دلار هم اون زیرنویس میکنم که مخاطبا و توریستای خارجی هم بدونن تقریبا چقدر میشه. اینجا یه میز و 2 صندلی دیدید و یک تخت دبل بزرگ و چیزایی که دارید میبینید.
خیلی دارم نگاه میکنم همه چی تمیز و مرتبه، به خصوص موکت‌های هتل من خیلی روش حساسم، خیلی تمیزه. این قسمت هم که تلویزیون بود و یه میز کار و ببینیم ویوش چجوری هست. ویوش هم رو به این دوتا برج بلندی که دارید میبینید. حتما نظرتون رو راجع به این هتل، این ویدیو، این اتاق به ما تو قسمت کامنت ها بگید که ببینم که نظر شما چجوریه. و اینکه بریم به قسمت مینی بار. این قسمت خب یه دستگاه نسپرسو هستش و اینجا هم که دارید میبینید بهتون نشون بدم چای ساز داره. یه آب معدنی رایگان و چای ایرانی. داخل یخچالم بهتون نشون بدم، 2 تا آب معدنی این وره و یک سری هم نوشیدنی و شکلات. قیمت هم که بهتون بگم بدونید که قیمت مینی بار یخچال چقدر هستش. ماشعیر 75,000 تومان، چیپس 90,000 تومان، آب معدنی کوچیک هم 7 تومان. قیمت هم به دلار میگم باز که مخاطبای خارجیمون هم بدونن. توی کمد هم بهتون نشون بدم ببینیم چی داره. خب اینجا دمپایی و میز اتو رخت آویز و این قسمت هم که سیف باکسی، اگه خواستید میتونید استفاده کنید. اینجا هم که سرویس بهداشتی و حمامه، خیلی تمیزه. چیزایی هم که داره بهتون نشون بدم، حوله که اون بالا هستش و حالا شامپو نرم کننده و شامپو بدن هم که اینجاست. یکی از چیزایی که هتل در بدو ورود به ما داد این اطلاعات و راهنمای مکانهای دیدنی قشم هستش که هم به زبان انگلیسی هم به زبان فارسی، که بخوام اینجا براتون باز کنم که ببینید اینجا در واقع اطلاعاتی درباره هتل گفته. مثلا اینجا گفته که فاصله هتل تا مکانهای دیدنی چقدر هست، هم به زبان انگلیسی نوشتن هم به فارسی، و اینجا هم کیلومتر رو زده که چقدر فاصله هستش. و این طرف هم اطلاعات درباره هتل و جاهایی که هتل داره میتونید استفاده کنید. و یه جای خیلی کاربردی تر این قسمت نقشه هستش که این جزیره قشم هستش و نوشته که مکانهای دیدنی قشم کجا هست و در کجای این جزیره قرار داره. مثلا جزیره هنگام اینجا هستش و قلعه پرتغالی ها اینم که خود هتله که نشون میده که شما چقدر فاصله داره. دوستان ما بعد اینکه یه خورده استراحت کردیم اومدیم به دور اطراف هتل یه خورده بگردیم. خب هتل ایرمان خیلی نزدیک به 2 تا مرکز خرید شیک و جدید قشم هستش که سیتی سنتر 1 و 2 هستش و فکر میکنم با تقریبا نهایتش 7-8 دقیقه پیاده روی یا 10 دقیقه پیاده روی میتونید برسید به این 2 تا مرکز خرید و همینجا غذاهایی مثل حالا شاورما بخورید. یه سری رستوران اینجا هستش دور و ور و این که میتونید در واقع از مرکز خریدم استفاده کنید و خرید کنید. بریم داخل مرکز خریدم یکم ببینیم و ببینیم که چجوری هستش و چیا داره.
ما بعد اینکه توی مرکز خریدای خورده گشت زدیم دوباره برگشتیم هتل و گفتم که این قسمت ورودی و ساختمون اصلی هتل رو توی شب بهتون نشون بدم چون خیلی قشنگه. من سعی میکنم همه جوره براتون از هتل ویدیو بگیرم که با یک دید بازی بیاییم به سمت این هتل. یه قسمتی هست توی هتل که این قسمته که هر وقت خواستید میتونید بیاین و چای و قهوه عربی و کاپوچینو، اسپرسو اینا بخورید و استفاده کنید. رایگان هم هستش، اینم بهتون بگم. اینجا چاییه، اینجا هم که نوشته بهتون نشون بدم ببینید رایگانه. هر وقت خواستید میتونید بیاین استفاده کنید که جاتون خالی. الان من و مهسا میخوایم یه چایی بخوریم و یه خورده خستگی در کنیم. بفرمایید چای ایرانی. جای همتون خالی. سلام، صبح بخیر دوستان. امیدوارم که خوب باشید. صبح شده و ما میخوایم بریم به سمت صبحانه هتل ایرمان هم بهتون نشون بدیم. الان چند ساعتی
از صبحانه که بهتون نشون دادم گذشته. میخوایم بریم نهار بخوریم، چون هتل اینم ساختمون هتل هستش، رستوران برای نهار نداره. البته شما میتونید سفارش بدین، براتون از بهترین رستوران میارن، ولی دقیقاً تو همین فاصله رستوران بادیل هست که یکی از بهترین و با کیفیت ترین غذاهای و رستوران‌های قشم هستش. اینجا با همین فاصله میتونید بیاین برین و از این رستوران هم غذا سفارش بدید که ما میخوایم بریم ببینیم غذاش چجوری و قیمتاش چقدر، براتون ویدیو بگیریم. این هم غذایی که من و مهسا سفارش دادیم. من یه خوراک سینه محلی گرفتم که با ادویه‌های جنوبی ایرانه، خیلی شبیه به جوجه کبابه ولی خب با ادویه‌های خاص که چتون خالی، و یه میگو دو پیازه، یه غذای اصیل جنوب ایران که دارید میبینید، میگو دو پیازه. قیمت هم بهتون نشون بدم، البته 2 تا ماشعیر هم گرفتیم. قیمت هم بهتون رو فاکتور نشون بدم. کلا جمع غذای ما شد 928,000 تومان که قیمت هم اینجا به تفکیک بخوایم ببینید. میگو دو پیازه 390، جوجه کباب محلی 230، ما 2 تا برنج هم جدا گرفتیم 160,000 تومان. دلستارم شد 70,000 تومان که با مالیات شد 928,000 تومان. جای همتون خالی. دوستای عزیزم، همراهان همیشگیمون، خیلی ممنونم که این ویدیو رو تا آخر دیدید. خیلی ممنونم که همیشه از ما حمایت میکنید. امیدوارم که از دیدن این ویدیو لذت برده باشید و خودتون یه روزی بیاین و اقامت داشته باشید تو این هتل زیبا و لذت ببرید. حتما نظرتون رو مثل همیشه به ما تو قسمت کامنت ها بگید. براتون بهترین ها رو آرزو میکنیم. مواظب خودتون باشید. تا ویدیو بعدی، خداحافظ.